روز حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در مکه بود. ناگهان جبرائیل علیه السلام به نزد حضرت آمد و گفت: ای محمد صلی الله علیه و سلم، من یک نظر به سوی دوزخ کردم. نصف امت تو در دوزخ می سوختند. وقتی که این سخن را محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم شنید، به سوی کوههای مکه دویده رفت. صحابه ها شتاب کردند، او را نیافتند. 4 روز حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم را کافتند، ولی از او خبری نبود. بالاخره صحابه ها به نزد چوپان رسیدند. آن چوپان سرش خم بود، گوسفند بانی می کرد. پرسیدند: ای چوپان، محمد صلی الله علیه و سلم را می شناسی؟ آیا او را تو دیدی؟ گفت: نه، من محمد صلی الله علیه و سلم را نمی شناسم. صحابه ها گفتند: ای چوپان، برای چی در این جایی؟ گفت: 4 روز است که گوسفندان من از جای خود حرکت نکرده اند. من هم در این مدت آب و نان نخورده ام. صحابه ها گفتند: برای چی حرکت نمی کنند؟ چوپان گفت: از همین درون غار 4 روز است که آواز گل می آید و گوسفندان من آبی چشم می ریزند. وقتی که صحابه ها وارد غار شدند، دیدند که حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در سجده است. او سر خویش را در سجده گذاشته بود و این سخن می گفت: خدایا، امتان مرا گناه